حالا عمده اینه، فقاهت در دین اینه که اون ظرائف مطالب دینی فهمیده بشه، این حقایق در اخبار منتشره، مجموعش اینه. حالا این قرآنی که این چنینه، اگر این جور که میگم بخوانید، همین قرآن منقلب میشه به جوری که عقل مبهوت. اون چیه؟ او اینه که از این تاریخ که شروع کردید به ختم قرآن، در هر ماه نیتتون این باشه که من این ختم را میخوانم فقط برای امام زمان. اگر این کار رو بکنی، اثرش چیه؟ اثرش اینه که طبق حدیث تمامی که همه مشایخ مثل شیخ مفید، مثل کلینی، مثل سید ابن طاووس نقل کردن، جزای اون کسی که این کار رو بکنه، یعنی ختم کنه قرآن را برای امام زمان، کارش این باشه، اینه که از امام زمان جدا نخواهد شد. منتها کیست که قدر این نعمت ها رو بدان. حالا عمر گذشت، تا حالا نفهمیدیم، از حالا بفهمید. شروع کنید ختم قرآن برای او. اثرشو کی میفهمی؟ اثرشو اونجا میفهمی. اگر یک دوره سال هر ماه یک ختم قرآن برای امام زمان کردی، شب قدر که دفتر عملت را نزد او میبرند، وقتی نگاه کرد دید تو یک سال هر ماه برای او یک ختم قرآن کردی، آیا اون سلیمان عالم وجود که تمام اون چه 124,000 پیغمبر از مناقب داشتن همه در وجود اوست، آیا او با تو جوان چه خواهد کرد؟ این هاست که از دست ما رفته، این گوهر هاست که عمر گذشته و ما نفهمیدیم. این مطلب اول. قرآن، اون هم قرآن فقط به این قصد، به این نیت، هدیه به ولی از قطب دائره امکان، اون کسی که به یمنهی رزق الورا و به وجودهی ثبتت الارض و السما. مطلب دوم اینه که باید بدانید ماه رمضان چه اتفاق افتاده. اگر بخواهید بفهمید، همین کلمه بسه. وقتی پیغمبر اون خطبه غرا رو خوند راجع به ماه رمضان، یک مرتبه یک نفر از جا برخاست. اون که بود؟ اون کسی بود که گفتنی نیست. که بود
شکر به کجا رسید؟ اون یک نفری که از جا برخاست در مقابل پیغمبر در همچه وقتی حرف زد که بود؟ امیر المؤمنین. از جا برخاست گفت یا رسول الله، افضل اعمال در ماه رمضان چیه؟ پیغمبر جواب داد، اما چه جوابی؟ خوب اینا رو فکر کنید، خاتم النبیین اساره عالم هستی، یعنی تمام عالم به کمال برسه میشه مرتبه نبوت. مرتبه نبوت باد به کمال برسه میشه مرتبه رسالت. مرتبه رسالت به کمال برسه میشه صاحب کتاب. صاحب کتاب به کمال برسه میشه اولو العزم. بعد تازه به اونجا که رسید همه اساره میشه، میشه خاتم. ما کان محمدون ابا احد من رجالکم ولکن رسول الله و خاتم النبیین. این کلام خداست. پیغمبر خاتم کسیه که خدا در قرآن با او وقتی حرف میزنه میفرماید لامرو که به جان تو قسم. شبی که او رو به معراج برده برای اون سیر خدا خودشو تسبیح کرده. اینه پیغمبر خاتم. سبحان الذی اسرا به عبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصا. امیر المؤمنین در مقابل همچه کسی برخاست گفت یا رسول الله، افضل اعمال در ماه رمضان چیه؟ فرمود الورع من محارم الله. ورع از اون چه خدا حرام کرده. افضل اعمال اینه. شکم از لقمه حرام، چشم از نگاه به بیگانگان، افضل میشه ورع. بعد از این کلام گریه کرد. خب خاتم که گریه کنه 124,000 پیغمبر ناله میزنن. وقتی اشک او چشم او جاری بشه جبرئیل و میکائیل و اسرافیل به خود میلرزه. وقتی قلب پیغمبر خاتم بشکنه و اشک او جاری بشه عرش و کرسی و لوح و قلم میلرزه. گریه کرد گفت یا رسول الله چرا گریه میکنی؟ فرمود یا علی، گریم برای اون وقتیه که در این ماه ضربت به فرق تو میخوره. این ماه ماه همچه کسیه. حالا عاقلی باید فکر کنه واقعی که هنوز اتفاق نیفتاده، خاتم انبیا، قطب دایره وجود،
تاج سر اولین و آخرین برای فرق شکافته او گریه میکنه.